دیگه همه تو بعضی تو 60 برمای تالم ریش نمونده. رنگ کفن واری هستم متر و 6 عالیم. صورت مردینگی پیدا نکردی عالی. صورت مردانگی بخوای نخوای او ریش سفید مثل کفن دوره خبرت که ایستاده است که ارتگا این دینگه بسر تام کفن میآید. بخوای نخوای میبری. هیچ کس مردان نمیخواه واره مجبور میبره. خدا همه اهل گورستان رحمت کن. پروردگار میگه که تو برای برادر چی گریه می‌کنی برای پدرت؟ مرگ خود را یاد آور گریه بسیار کن. میروی آخر به گورو توشه تو برای جون خودت گریه که یه روز دبر این میارند. تو برای جون خودت گریه کن دیگه. ای الله اکبر که رفت. لیکن تو فکر که آینده هم امید ما و تو میاییم. تو برای جونت گریه کن. منم برای جونم گریه کنم. هر انسان برای خودش ناله کنه. برای تو برای چی گریه می‌کنی؟ گریه چی فایده ندارد. لیکن تو گریه که آیا این رفت خلاص شد ما و تو چه میرفته باشیم؟ در کدام حالت میمرده باشیم؟ ایره دانشمند باید عقلش کار بفرماید. بسیار بخیر. ریش داشتن سنت پیغمبر است. های برادر، ریش یکی از زیبایی حسن انسان است. ریش یکی از هیبت مسلمان است. ریش داشتن یکی از حرمت انسان است. بله، امروز ها میبینیم انسان ها در 60-70 رفته است ریش ندارد. نزد پیغمبر چی جواب میگوی؟ اما باز میبینیم شخصیت هایی که ریش میمانند باز به هر یک کارهای بد میروند. ریش دارند زنا میکنند. ریش دارند دروغ میگویند. حیف با او ریشی که در تن تو بر انسان برآمده است. آدمی را نه به نطق و نه به ریش و نه به جان. طوطی هم نطق و بزم ریش و خرم جان دارد. بله، او ریشی که تو داری همون بزم دارد. اما قدر او ریش بدان. امروزها بسیاری از جوانها ریش برای خود نشانتی میمانند یا برای زیبا شدنش میماند. ریشمانی و نماز نگذاری، ریشمانی و دروغ گویی، ریشمانی و زنا کنی که در هر یک تار محیط فرشتگان نشسته است. باز به همون ریش تو رفته زنا میکنی. وای بر حالی تو. روز میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به یک صحابه خود نگاه کرد که در همین کنی منش 4 ریش دارد. مثل این گونه جوانهای امروزه که ریششان پوره است و ریش را باریک میکنند. یا نمود ریش میموند که باور که نفرت انسان میآید. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آن 4 ریش او را دید و خنده کرد. فردا میگه این جوان ریشش را تراشیده به نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم آمد. رسول الله گفت کجا شد ریشت؟ این صحابه در جواب گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، عادی روز مرا دیدی خندیدی. من فکر کردم که برای ریش من مرا مسخره کرده خندیدی، از همین سبب گرفتم. رسول الله صلی الله علیه و سلم در جواب گفت نه، من برای ریش تو نخندیدم. من برای آن خندیدم که در این 4 دانه ریش تو ملائکه ها جنگ دارند. های برادر، ریش پاکی انسان نشان می‌دهد. ببین برادر، اگر 5000 دانه ریش داری، 6000 دانه ریش داری، در هر یک تار این ملائکه جای باشد، حساب کن که تو از آنها بالاتر هستی.